حتما. من یک سال نه دو سال نه خیلی بیشتر مشکلاتی داشتم که براتون تعریف میکنم. اگر کسی بودم که کم طاقت بودم حتما این زندگی رو ترک میکردم. حالا منم یه دونه ایرانی گرفتم به اسم بینگو امتحان کنم. سوسش مزه پفک میده. میوه که گرفتن سینه میدارم میرم برای حسین که رژیم داره بعد حقوق محلی هم گرفت. چرا اینجا خوشگله میگو چیل نعنای مونتو چی؟ من نشوش کاوا کوچولو. بسه کاوا کوچولو چه پامرده این مزه کاوا میده؟ آره تازه میده. آره تازه میده. آره ماهی این اینا خیلی خوشمزه است. چنده نزده قارچ کوهی نیست، قارچ صدفیه. قارچ کوهیه دیگه، پرورشی نیست. رفتم مایه ظرفشویی بخرم، فینیش داشتن که قیمتش 700 تومن بود. منم یه دونه ایرانی گرفتم به اسم بینگو امتحان کنم. نمکش هم 180 تومن، ژلش هم 54 تومن. خب ما بعد از نیم ساعت رسیدیم پاسداران. من خیلی گرسنه‌ام بود، اشتباه کردم ناهار نخوردم، چند تا بادوم خوردم گفتم من با این سیر میشم، ولی نه سرگیجه دارم. اینجا یه رستورانه، بریم یه چیزی بخوریم. بعد قراره برم یه فروشگاهی که برای یکی از اعضای خانواده میخوام یه کادو بخرم، الان نمیگم کی نمیگم چی، که فروشگاه خیلی قشنگیه، شما رو میخوام با خودم همراه کنم. حالا بریم یه چیزی بخوریم و دیگه ادامه کارمون. فقط اینجا روی این تیره برقه حالا نشونتون میدم یه عکس گم شده دیدم، یه سگیه که گم شده، گفتم که اگه پیدا کردید به ما بگید، خیلی دلم سوخت. حالا به شما هم نشون میدم. آره اگه دیدن رنگ خوب کام داریم اولین باره میگیم.
پیزای قارچه اسفناج گرفتیم که دوتایی با هم بخوریم زیاد نشه، با یه دونه نوشیدنی آوارا. چقدر ترکیب این رنگایی که اینجا هست قشنگه، سبز و نارنجی و توستیه. تو فکر نمی کنی هم قشنگ در بلاش بنامشه. احساس میکنم که با این با سلیقگی که دارم اگه این طبیعی بود بهتر بود، طبیعی بود یه سوال بهتری و انتقال میدم. پیزای ما آماده شد. اینجاش که مثل نون تافتونه، شکل نون تافتونه کنارش. این همه نوشیدنی خوشگه جای نگه خالی. ببینم سوسش چطوری اول، خیلی تون باشه نمیتونه. خیلی خوشمزه، سوسش مزه پفک میده. بخور ببین، خیلی خوشمزه است. با سس قرمزای دیگه خیلی متفاوته. قرمز می گفتن که اگه ایتالیایی ها ببینن که ما پیتزامون رو با سس قرمز میخوریم کلی بهمون میخندن. من اینجوری شنیدم. هزینه ناهار دوتایی ما هم شد 450 تومن. اومدیم اینجا اتفاقا با هانیه جون و محمد هم بودیم، عوض شده دیگه، برای همین سرگرده شده. همیشه وقتی که میریم خرید یه چیزی خودم میپوشم هانیه نیست که ببینم اندازش یا نه خوبه برش بگیرم. اینم یه رنگش.
انجام دادم. حس بزنید کدوم رو برای هانیتون خریدم. اونجا رو نگاه کن. خب خرید ما تموم شد خدا رو شکر. هنوز هوا تاریک نشده چون خانوما که دیدید وقتی که میرن خرید اینقدر دیگه زمان میبره تا میان خونه شبه. من این موقع به همسرم که میگم دارم میرم خرید میگه پس شب میای دیگه میدونن، ولی من خودم سریع خرید میکنم. اگر چند نفر با هم دیگه باشیم خب باید به هوای هم صبر کنیم، اینکه یکیمون یه چیزی میپسنده میره میپوشه باید نظر بدی بعد خودت برداری. اینه که وقتی چند نفری میریم زمان میبره، ولی من بعضی رو دیدم که خودشونم تنهایی وقتی میرن خرید خیلی سانس دستت میاد تو اینجا گفتم نگی چند، ولی بعضی ها من دیدم خودشون تنهایی هم که میرن خرید چون خیلی وسواس دارن و اینا خیلی طول میکشه تا خریدشون انجام بشه. من نه، من چه ذهنم نگه هم دارم که چی میخوام، فقط میرم دنبال اون چیز میگردم، به خاطر همین زیاد زمان نداره خرید کردنم. بعد از اینکه این ساندویچ رو با هم دیگه درست کردیم میخوام در مورد یه مسئله باهاتون صحبت کنم که توی کامنت ها خیلی صحبت شده بود در موردش، میخوام یه توضیحات خدمتتون بدم. داشتم فکر میکردم که شیره انگور رو یادم رفته بیارم، یه لحظه ما مواد رو بریم جلو نشون بدیم بفرمایید. ما منظورم از من و گوشیه. خب اینو بذارم اینجا. قارچ، گردو و بادوم و اون یکی گردو و بادوم رو خیس کرد. خیس کرده. سیب زمینی و پیاز، زردچوبه، ماست، خب آب لیمو، روغن زیتون، ادویه فاهیتا، نمک، فلفل سیاه، پری خانم، آره پری خانم، زری خانم، فلفل سیاه و اینم شیره انگوره. اینم نونمون هست که نون جوه. خب این غذا یه سس داره، سس فوق العاده خوشمزه. اول مواد سس رو میگم. بادوم و گردو خیس شده یه نیم ساعت خیس کنید و آب کش کنید. هر کدوم به اندازه یه مشت بسته. روغن زیتون دارین به اندازه 3-4 قاشق غذاخوری. نمک، یکم آبیشن، آبیشنم یادم رفت و بیارم نیمیتون شروع کرد فیلمو. یکم آبیشن، فلفل سیاه و ماست با آب لیمون. اینا رو می‌ریزیم توی مخلوط کن سسمون میشه. این به کنار. حالا برای غذامون قارچ و سیب زمینی و پیاز و همین. اینقدر خوشمزه میشه، حالا یه تعریف میکنم. به خاطر اینکه هم بدون گوشت این غذا، نه گوشت داره نه مرغ داره، در این حال سس داره، نون جو داره که بهتر از نون گندمه، بعد شیره انگور داره که خیلی پرخاصیته. دیگه رفتیم سراغ مواد غذایی پرخاصیت. خب نگیم جان شما این گوشی رو بذارید روی پایه، بیایید بشتابید به کمک. منم واسه تصویر باشم. خب پس مجبورید منم تحمل کنید تو این ویدیو، منم قرار بیام جلو تصویر. منم سلام میکنم، امیدوارم که روزاتون خیلی خوب و قشنگ بشه. بگید چی بیارم؟ چاقو؟ چاقو بیار، سیب زمینی ها رو پوست بگیر. وقتی که میریم سراغ غذاهای بدون گوشت و مرغ، اول میگیم که وای چه غذایی مگه میشه؟ بیشتر غذاها بالاخره گوشت یا مرغ داره. وقتی که میریم سراغش رو جستجو میکنیم و پیدا میکنیم، میبینیم اینقدر فراوونه غذای بدون گوشت و مرغ که ما ازش غافلیم. من اول پیازا رو امروز انگار قراره خیلی من خرابکاری بکنم. سر چاقو خورد به آب. پیازا رو حالت خلالی، خلالی ریز، اینو میخوایم برای پیاز کاراملی. خدمت شما. سیب زمینی هارم نگینی کوچولو باید بکنی. آره مام، این سبزاشو قشنگ بگیر. خب این سیب زمینی هایی که زیر پوستش سبزه کامل باید سبزاشو جدا کنیم، هم تلخ مزه است هم میگه سمیه. ولی مامان من میگه قدیمی ترا، خیلی قدیمی، میگه مادر بزرگ من، یعنی مادر بزرگ مامان، وقتی که سیب زمینی زیرش سبز و زیر پوستش بگو آخ ننه سیب زمینی ها سیده. ببین چقدر ساده انگار بودن قدیما، و
بعد دیگه خیلی خوشحال میشد که این سیب زمینی زیر پوستش سبزه. اینم سید الان دست ما. یه دونه جا مونده بود خود نکرده بودیم. برای مراسمای بزرگ یه موقع یه عالم سیب زمینی مثلا خورد میکردیم، بعد وسطاش این خلاله موقع جا میمون، بعد میریختن که سرخ کنن، گفتیم آخ اینا جا مونده رو برمی داشتیم سرخ میشد خودمون میخوردیم واسه بقیه غذا. گفتم خلاله اینا که چیز بود، هنوز برشته نشده بود، خلاله نشده بود. آره. به سیب زمینی یکم روغن زیتون میزنیم. یه چیزی تازگی ها کشف کردم، یادتون باشه بهتون بگم. چی؟ ادویه الان میگم، اینو بگم. نمک من نمک سنگ پودر شده است، برای همین اینجوری گوله گوله میشه، خیلی بهتر از اون نمک تصفیه شده هاست. خب فلفل سیاه، اینو کامل با هم مخلوط میکنی. کامل که مخلوط شد یه تابه برمیداریم میذاریم روی شعله، اینا رو میریزیم توی تابه، یه استکان کوچولو هم آب میریزیم روش، در تابه رو میذاریم اینا هم بپزه و هم یه کوچولو تفت داده بشه، نمیخوایم سرخ بشه توی روغن. این که کشف کردم روغن رو اگر همینطوری از توی شیشه قلقل بریزیم توی غذا، مراحل مختلف غذا اصلا متوجه نمیشیم چقدر روغن مصرف شده. من تازگی حالا برای آموزشم که به کنار، برای خودمونم میگم خب من مثلا برای این غذا، حالا چجوری بگم، قیمه مثلا بیشتر از املت روغن میبره، به حجمی که اون غذا رو میخوام درست کنم، ولی به مقدار کمش که فقط توی اون بتونم سرخ کنم و اینکه روغنی و چرب نشه، میذارم توی یه ظرف میذارم کنار، در حین آشپزیم از اون استفاده میکنم که متوجه بشم امروز مثلا برای ناهار من 3 تا قاشق غذاخوری روغن استفاده کردم. بس خود ماکسیموم میذاری. آره خیلی خوبه، تا اینکه وقتی که کنارمون این بطری روغن رو میریزیم مثلا متوجه نمیشیم تا آخر چقدر روغن ریختیم. من برم رو بریزم تابه بیام. این کاسه رو لازم دارم برای بارچرنگی خانم نشو. باشه. چون نگیم وقتی دم دست من ظرفا رو سریع آب میزنم کمکش بزنم. آره درش هم میذاریم کچو مرتبا خیلی خوبه بگیم جام پارچه پارچارم همون شکلی این روغن. ببینید اینقدر روغن دیگه مون برای سس. بعد باش که بسوزی و بسازی. آره دیگه. مجبوری از اول با صرفه‌جویی استفاده کنی که به آخره کار برسی. همون دیگه. اینم کامل مخلوط میکنی. برای اینکه قارچمون سیاه نشه، ما همیشه آب لیمو می‌زنیم که هم سسمون خوش رنگ بشه، حالا برای ماکارونی هر چی می‌خوای. هم قارچ سیاه نشه. این سسی که من می‌خوام الان درست کنم با قارچمون مخلوط میشه، یکم آب لیمو داره و باعث میشه که سیاه نشه، به خاطر من الان آب لیمو رو نمیزنم. این که مزه دار شه میریم سر سس عجیب خوشمزه مغذیمون. مایونز رو دیگه بذاریم کنار. خب اینجا ماست، آب لیمو، گیاهخوارا هم از این غذا میتونن استفاده کنن، فقط ماست گیاهی باید استفاده بشه. هم البته کسایی که وگان و گیاهخوار هم هستن، دو مدل هستن، کسایی که لبنیات و حالا فرآورده های مثلا حیوانات رو میخورن، کسایی که اون فرآورده هاش هم نمیخورن. حالا نوبت اضافه کردن مغزیجاتمونه. اینجا میتونید از مغز بادوم هندی هم استفاده کنید. این سس شد. سس ساندویچه. خب از این یه دو تا قاشق با قارچ مخلوط می‌کنیم. می‌ریزیم کنار اون سیب زمینی که داره درست میشه. برای پیاز کاراملی به اندازه یک قاشق مربا خوری روغن میریزیم توی تابه، پیازا رو میریزیم،
یه تفت کوچیک که خورد یه کوچولو آب میریزید درشو میبندید. یکم که سرخ شد یه کوچولو زردچوبه یه تفت میدیم. یه نصف فنجون آب. حالا اینجا یا میتونید شکر اضافه کنید یا شیره انگور. من شیره انگور اضافه میکنم که پیازمون کارامل بشه. یکم دیگه که روی شعله بود خاموشش کنید. من یه دونه از این ساندویچ رو درست کردم. یه مرحله دیگه هم کارمون مونده. ببینید نونا رو از وسط باز میکنیم. نونو که برش زدیم اول از سوسی که درست کردیم میزنیم روش. کامل. بعد از پیاز کاراملی. حالا از قارچ و سیب زمینی که درست کردیم یه ردیف قارچ یه ردیف هم سیب زمینی. اینو میذاریم روی این یکم فشار میدیم. حالا مرحله بعدی بهتون میگم. اگه تابه گریل داشته باشی که چه بهتر. اگر هم نه اشکالی نداره. شعله متوسط یه جسم سنگین میذاریم روش. مثل این. کیکم بخوابه. چند دقیقه میذاریم؟ یه 5 دقیقه. هم توست میشه نونش هم یکم میخوابه. قشنگ. ساندویچمون آماده شد. لقمه های خوشگلی شده. بچه ها هم طرفدارشن و میخورن. برای میز مهمونی هامونه اگر که یه دونه خلال بزنی یه گوجه گیلاسی یه زیتون روش تزیین میشه و خوشگل تر میشه. راستشو بخواید من این ساندویچ گیاهی رو چون به شما قول داده بودم خیلی وقت پیش درست کرده بودم، ولی به مشکل خورد توی گوشیم، گم شده بود توی گالری گوشیم. میخواستم یکی دیگه درست کنم دوباره فیلم بگیرم که دیروز پیدا شد. در مورد مسئله ای هم که گفتم میخوام باهاتون صحبت کنم، من خیلی توی کامنت ها دیدم که بعضیا میگن که شما خیلی خوشید، خوش به حالتون، ما اینقدر مشکلات داریم که اصلا مثل شما به فکر سالگرد ازدواج و این چیزا نیستیم. دیگه یه سری دیگه گفتن که با این وضعیت اقتصادی مثلا شما چقدر وضعتون خوبه که این کارا رو انجام میدید. اینجا یه صحبتی داشتم با شما عزیزان که خواستم برم خونه بگم، دیدم نه اینجا هوا خوبه و بهتر از خونه است، خونه هم بچه‌ها هستن، بهتره که اینجا بهتون بگم. یه سری ما مشکلات داشتیم که من قرار بود توی یه ویدیو براتون بگم، چون خیلی مفصله نمیتونم کامل توی یه ویدیو یه دونه ویدیویی که با ساندویچ با همه و خرید و اینا توضیح بدم. میخوام یه ویدیو اختصاصی باشه با همدیگه بشینیم صحبت کنیم. فقط در کل میخواستم بگم هیچ وقت به ظاهر زندگی دیگران توجه نکنیم. من خودم چند سالیه که وقتی یکی زندگیشو میبینم یه موقع میرم تو فکری که چه خوب مثلا چقدر مشکلاتشون کمه و اینا، خب ببینم من خیلی چیزا رو نمیبینم. ما هم همینطور، هر کسی که میبینیم همینطور، هیچ کسی نیست که توی زندگیش مشکل نداشته باشه. این یه پیش درآمدی باشه برای ویدیو بعدی که من صحبتامو جمع و جور کنم، که چون یکم
حالت غم انگیز داره، وسطش گریم نگیره، حالا یاد اون موقع نیفتم، خودم رو آماده کنم و براتون کامل توضیح بدم. فقط همین مسئله ای که میگن باطن زندگی خودمون رو با ظاهر زندگی دیگران مقایسه نکنیم رو در نظر داشته باشید. حتما من یک سال نه دو سال نه خیلی بیشتر مشکلاتی داشتم که براتون تعریف میکنم. اگر کسی بودم که کم طاقت بودم حتما این زندگی رو ترک میکردم. حالا میگم دلایلش رو براتون دیگه. همین، سرتون رو درد نمیارم، میرم میگم خودم رو آماده میکنم برای این که بشنم کامل با شما صحبت کنم. اینقدر بعدم یه زیپ رو میکشه، مامانم خیرت باشه دوربین زیپ میکشه. خب من خیلی صحبت کردم، صحبت های اصلی رو میذارم برای ویدیو بعدی. تا ویدیو بعد به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا نگهدار. دعا کنیم ما به ترافیک نخوریم چون دیگه الان اول ساعت ترافیکه.